غزل عشق به نام تو بخوانم وطنی من، که تو شیرین تری از شیره جانم وطنی من. همه اعضای من از خاک تو روییده و سبز است، نیز هر نخل تو پیوند زده با بدنی من. ریشه در آب حیات است، گر از ما شجری هست، سبز از چشمه خضر است چمانی چمنی من. چون ز هر کو رسد آوای کشاورزی زردشت، سر زند سبزه سرواده زیشتی کهنی من. من از آن شوکت دیرینه چه گویم که توی تو تخت جمشید و بخارا و هرات و ختنی من. در خراسان که ز هر بند گشاید گره آسان، می فتد دهر به زانو به پی علم و فنی من. از جم و کاوه فریدون و سیاوخشت و کوروش می رسد شعله تابان کیان تا زمنی من. هرگه از باربد نغمه زن آرم سخن چند، می شوند این همه مرغان چمن چنگ زنی من. زهره در بام فلک اختر و مه را دهد انگیز، دیده پاکوبی سرمست و شکن در شکنی من. رودکی پرده آمویه نوازد به بخارا، موج در موج رود تا به سما کف زدنی من. بوعلی تا به ابد نبض مرا دارد در دست، چون بشر راست سلامت صحتی جان و تنی من. قصه رستم و سهراب بخوانیم به تکرار، شاید این بار شناسد پسرش تهمتنی من. قصه رستم و سهراب بخوانیم به تکرار، شاید این بار شناسد پسرش تهمتنی من. هیچ مخلوق خدا را که بره چاه نکندم، کاش اندر چه خود هم نفتد چاهکنی من. تو اگر مرد نبردی برای شأن و شجاعت، تن دهی خود تو به زورآوری تن به تنی من. به سمای ازل آمیخت چو مولانا با شمس، تا ابد گرد سرم گشت فلک چرخ زنی من. رند شیراز که دل داد به ترکان پریچهر، رند شیراز که دل داد به ترکان پریچهر، کعبه عارف و عاشق شد دشت و دمنی من. گاه بوده وطنم خطه بیت الحزن تو، شکر ایزد که شدی خرم و بیت الحسنی من. بس که آراسته جمله جهان را به هنر تو، حاجتت نیست دیگر بر سخنی بی سننی من. به ثنای تو ولی
شعر و چکامک کنم آغاز، فوج استاره بریزد همه شب از دهن من. جلوه پرچم تو برگ امید پدران است، جلوه پرچم تو برگ امید پدران است. تنگ آید ز فرح بر تن من پیرهن من، حرف گویم ز دل تاجیک و ایرانی و افغان. بیشمر شکر وطن می رسد از هر سخن من. به اجازه شما یک غزل مختصر میخوانم که در ستایش این نخبگان علم و ادبیات و فرهنگ که در این ایران بزرگ و در این تالار بسیار هم محتشم حضور دارند. تشکر. آینه نور، این آینه نور که بوده است، که بوده است، که از آب رخش چشمه خورشید نموده است. این که گذشتن زبر ما به خاموشی، خاموش که خاموشی او اوج سرود است. در غنچه لبهاش اگر بوی بیان نیست، شهر این خبری تازه عشق از که شنود است. خوش می رود و رفتن او نیست ودای او را، که به هر مقدم پدرود درود است. او مسجد و دیر و کنشت نشناسد، اما همه افتاده به پایش به سجود است. گر دست سخا مایه ناز است بشر را، این اوست که اعضای وجودش همه جود است. این بنده خدایا چه خدایی است که بندش بودایی و ترسا و مسلمان و یهود است. یک بار که بر بام فلک رفت دیگر رفت. آیین جهان گرچه فراز است و فرود است، آن است که از روز ازل نیست سقوطش. راهی که کند عزم صعود است و صعود است. ما را همه این دیده حیران ز قفایش، با شوق و خطابی که بوده است، که بوده است.